قرآن کریم چرا نازل شده است و بیان حکمتش چیست؟ اول نقطه را باید حافظه خود بسپاریم که قرآن برای عام و خاص هدایت است و جهت راهنمایی و هدایت مردم فرستاده شده است. هدی للمتقین و هدی و بشرا للمؤمنین. بنان این قرآن برای تمام متقیان، تمام مسلمانان هدایت است. چرا قرآن آمده؟ به خاطر که ما را راهنمایی بکنه، ما را ارشاد بکنه. قرآن آمده و حکمتش همان شفا و رحمت و موعظه و پند است برای بشریت و خصوصا مسلمان. الله می فرماید یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم و شفاء لما في الصدور و هدی و رحمة للمؤمنین. ای مردم، براستی که آمد شما را از جانب پروردگارتان پندی و شفا بخشی امراضی که در سینه هاست، سینه ها را جور می کند و مؤمنان را وسیله هدایت و رحمت است. در سوره مبارکه اسراء آیه 82 ارشاد می فرماید و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین. پس قرآن برای تمام امراض، چه امراض ظاهری باشد چه باطنی باشد، قرآن شفا است برش، شفا است برش. قرآن کریم کتابی است که نازل شده است برای انذار، برای ترسانیدن آنانی که خلاف حکم خدا می روند. و هذا کتاب انزلناه مبارک مصدق الذی بین یدیه ولتنذر ام القرى و من حولها. این قرآن نازل شده است تا بترسانی اهل شهرها را و آنانی که گرداگرد شهرها قرار دارند، بنان از مخالفتش باید بترسانیش. قرآن برای بشارت است، مژده می‌دهد هر که عمل بکند. هدی و بشرا للمؤمنین، مژده و مایه هدایت. قرآن تبلیغ است، حکمتش در این که رسانده می شود، پیام می دهد. هذا بلاغ للناس. قرآن همانا تبلیغ و مژده است و پیام است برای تمام مردم و آمده است تا در او بیاندیشیم. قرآن برای از این است که تو خط خط بخوانیم و پوتشو کن. قرآن برای تدبر است، برای اندیشیدن است، در او بیاندیش و فکر بکن. از این خاطر رب العالمین چه زیبا می فرماید در سوره مبارکه صاد آیه 29 کتاب انزلناه الیک مبارک. کتاب در اینجا علما میگه تنوین برای تفخیم است، برای تعظیم است. این کتاب عظیمی که انزلناه الیک، نازلش کردیم به سوی تو، مبارک، مرجع خیر است. چطور؟ لیدبروا آیاته، تا بیاندیشن در آیاتش، ولیتذکر اولو الالباب، و از طرف دیگری تا در آیاتش تدبر بکنن خردمندان و متذکر شوند از پیامش. از قرآن برای عزیز بیاندیش. رب العالمین در سوره مبارکه انعام، در سوره مبارکه انبیاء، در سوره مبارکه صاد لفظ مبارک را ذکر می کند که قرآن مرجع خیر است. برکت یعنی خیر. قرآن کریم تذکر است، ذکر است. ولیذکر اولو الالباب، تا خردمندان پند بگیرند. الا تذکرة لمن یخشی، قرآن را فرو فرستادیم تا ای که برای کسی که نصیحت میپذیرد و نصیحت میکند. ان فی ذلک لذکری لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید. شک نیست که در این قرآن پندی است برای کسی که عقل داشته باشد یا گوش فرا دهد در حالی که حاضر القلب باشد. قرآن وسیله بیرون آوردن بشریت از تاریکی هاست. همه ما شما را گم کرده، کل ما در تشویش هستیم. یکی میگوید که جور نمیشیم تا که امریکا فیصله نکند. اما تصنی عقیده ما با اونجاست. اگر او فیصله کنه راست راست است، چپ چپ است، دیگه هم ذلیل میکنه خدا ما را. صحیح شد.
بس دیگه میگه که هیچ جور نمیشیم تا پاکستان که ما جور نمیه، بس اونجا میریم. هیچ کس در خود فکر نمی کنه که یک چیزی را الله برایتان فرستاده است، در او بیاندیش، مرضت در او پیدا بکو، مشکلت در او حل کو. از خود گم شدی، از این خاطر دنیا از پیشت گم شده. یک کسی که خود فراموش بکنه دیگر را به طبیعتا فراموش میکنه. پس کسی که خود فراموش میکند از او دیگه گلم بکار نیست. الله متعال الف لام را کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم. قرآن کتاب است که ما آن را فرو فرستادیم به سوی تو تا به وسیله تعلیم و تربیت و توفیق پروردگار مردم را از تاریکی ها به سوی روشنی بیرون بکن. این کار قرآن است. هو الذی ينزل على عبده آیات بینات لیخرجکم من الظلمات الى النور. قرآن برای تکمیل عقول ماست، عقلهای ما را ظرفیت میدهد. انا انزلناه قرآنا عربیا لعلكم تعقلون. قرآن را به زبان فصیح عربی نازل کردیم تا خوب در او بیاندیشید، در او تعقل بکنید. اختلافات را جواب میدهد. وما انزلنا عليك الكتاب الا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. پس قرآن برای ازی آمده تا بیان بکنه برای ما مواضع اختلاف را. اختلاف چیست؟ چرا داشته باشیم و چطور حلش بکنیم. در این کتاب الله برای ما شما دساتیرش است. از طرف دیگری هر چیزی که در ذهنت بگردد قرآن برات راه میده. آخرین خلاصش، با هر مشکلی که تو فکر میکنی به قرآن مراجعه کن. چیزی با میفرماید و نزلنا علیک الکتاب تبیانا لكل شیء. نازل کردیم بر بالای تو ای پیغمبر کتاب را. ای تو کتابی که تبیانا لكل شیء، این کتابی است که بیانگر هر چیز و هدی و رحمت و بشرا للمسلمین، و هدایت و رحمت و مژده برای مسلمانان است. بسیار مردم هستند که میخوان راه برن ولی استقامت کرده نمیتونن. خوب و بد پیدا کرده میتونن. یه حلال است یا حرام است، یه را خوب میفهمیم. ولی وقتی که حرام بیاد چطور خود نگاه میکنی؟ این زور میخواهد. با قرآن انس بگی، همین قدرت را در درون تو ایجاد میکند که بتانی حدود را مراعات بکنی و فرومایه نشوی. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. بگو ای پیغمبر قرآن مشتمل بر حق را جبرائیل از جانب پروردگارت برای استقامت مؤمنان و هدایت و بشارت مسلمانان فرو فرستاده شده است. یعنی قرآن بخوان تا استقامت داشته باشی. از قرآن دور شوی استقامت پیدا کردن نمیتونی. باز مجاهدین ما وری بدبخت میشن، فراموش میکنن هدف را، فراموش میکنن خون را، فراموش میکنن همه چیز را. باز معامله‌گر میشوند، پست میشوند، ذلیل میشوند. با قرآن انس باید داشته باشیم تا معامله‌گر نشویم، فرومایه نشویم.